سلام، بر ساعت خبر با من شکیلا شمس از یک خوش آمدید. دفتر همان کننده کمک های بشردوستانه سازمان ملل متحد از وضعیت بشری در افغانستان ابراز نگرانی کرد. اوچا در گزارش تازه میگوید که 23 میلیون افغان به کمک های فوری بشردوستانه وابستند و 48% جمعیت افغانستان زیر خط فقر زندگی میکنند. فارن پالیسی در مقاله گفته است که ایالات متحده هنگام خروج از افغانستان تنها به عقب نشینی امنی نیروهایش فکر کرد و دستیابی به یک راه حل صلح‌آمیز در این کشور برایش مهم نبود. این نشریه دور زدن دولت پیشین افغانستان در مذاکرات دوحه را با کنار گذاشتن امارت اسلامی در نشست بن 2001 تشبیه کرده است. در این مقاله گفته شده که فرصت‌های زیادی از 2001 تا خروج آمریکا از افغانستان برای تامین صلح در این کشور وجود داشت، اما فارن پالیسی عامل اصلی دست نیافتن با آن را دیپلماسی ناکام ایالات متحده عنوان کرده است. محمد حسن آخوند رئیس الوزرای امارت اسلامی در پیام به مناسبت 3 سالروز حاکمیت دوباره امارت اسلامی در افغانستان گفته است که مسئولیت امارت اسلامی در برابر مردم پایان نیافته و باید برای پایداری نظام و تامین ثبات در کشور تلاش شود. سرپرست وزارت خارجه گفته است که برخی از محدودیت‌ها مرتبط با حقوق زنان در زمینه آموزش و کار و حقوق بشر به دلیل مشکل‌های موجود روند به رسمیت شناختن امارت اسلامی توسط جامعه جهانی را به تأخیر انداخته است. آقای متقی افزوده است که پذیرفتن هیئت امارت اسلامی توسط برخی کشورها، ادامه فعالیت نمایندگی‌های دیپلماتیک و سفارتخانه‌ها و آغاز پروژه‌های اقتصادی نشان دهنده بر رسمیت شناختن امارت اسلامی است. در آستانه 3 سال شدن امارت اسلامی در افغانستان، سرپرست وزارت دفاع 24 مسعد را روز شکست امریکا و متحدانش و پیروزی امارت اسلامی نامید. محمد یعقوب مجاهد تاکید کرده است که تا اکنون کشورهای خارجی نمی توانند در امور داخلی مداخله کنند. مسئولان اداره ملی حفاظت محیط زیست در برنامه حسابدهی دولت به ملت میگویند که سالانه افغانستان از اثر تغییرات اقلیمی 300 میلیون دلار آسیب میبیند. آنان گفتند که از اثر این تغییرات بیش از 2.5 میلیون تن در افغانستان بیجا شدند و تاکید کردند که موضوع تغییرات اقلیمی و محیط زیستی ربطی به سیاست ندارد. این بود مهمترین ها این ساعت که تقدیمتان گردید. با بقیه برنامه های یک همراه باشید. وقت خوش. خدا نگهدار.